امروز میخوام نون سیب زمینی درست کنم که بدون فره و داخل تابه. یه نون خیلی خوشمزه. برای درست کردن این نون نیاز داریم به 1 لیوان آرد، 3 عدد سیب زمینی متوسط آبپز، 1 عدد تخم مرغ، 20 گرم کره، 2 قاشق گردو، البته گردو دل بخواهه، نصف قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 4 قاشق سرپر جعفری خرد شده. ابتدا سیب زمینی های آبپز رو رنده میکنم. نمک، گردو، کره و تخم مرغمون رو اضافه. جعفریمون هم اضافه میکنیم. حالا خوب مواد رو ورز میدیم. حالا آردمون رو اضافه میکنیم و بیکینگ پودر رو. خمیرمون رو قشنگ ورز دادیم. کف کارمون رو یه مقدار آرد میریزیم و خمیر رو روش رو سلفون میگیریم و میذاریم داخل یخچال تا 20 دقیقه استراحت کنه. میره برای داخل یخچال. خمیرمونم که 20 دقیقه داخل یخچال استراحت دادیم، حالا کف کارمون رو آرد پاشی میکنیم. حالا خمیرمون رو به 2 قسمت میکنیم.
حالا خمیرمون آماده است برای سرخ کردن. شکست